سلام، خوشحالم که مجددا در کنار هم هستیم. البته من میهمان نگاهتون هستم، هیچ وقت امتیاز این رو نداشتم که ملاقاتتون بکنم و عذرخواهی میکنم بابت مدت زمان مدید 2-3 ماهه‌ای که هیچ محتوای جدیدی تولید نکردم. فکر میکنم از آخرین اپیزودی که خودم پشت دوربین نشستم و تولید کردم حدود 90 روز 100 روزی میگذره و خب دلایلش رو شما بهتر از من میدونید. در مدت زمانی که در خدمتتون نبودم فقط گزیده ای از بعضی از پست ها رو بچه‌ها ادیت کردن و تقدیم حضورتون کردن و خب فکر میکنم دلایلش رو شما بهتر از من بدونید که چرا حال و هوای نشستن پشت دوربین و تولید محتوا رو نداشتم. نه من، فکر میکنم بسیاری از یوتیوبرها مخصوصا دوستانی که در ایران تولید محتوا میکنن هم مثل من پشت دوربین نشستن، نه انگیزه داشتن و نه اعصابش رو. بزرگترین دلیلش اتفاقات ناگواری است که داخل کشور افتاده و فکر میکنم شما هم همه باش دست به گریبان هستید. و دلیل دومش هم مهاجرت اجباری و نابهنگامی بود که مجبور شدن بهش تن در بدن و خب شما بهتر از من میدونید سازگار شدن با یک محیط جدید برای زندگی چقدر ممکنه زمان ببره. از طرفی خب استودیو هم آماده نیست، چون مجبور شدم نقل مکان کنم، استودیوی جدیدی رو باید تجهیز بکنم که حدود 2 ماه دیگر هم طول خواهد کشید که من این استودیو رو آماده بکنم و محتوا رو با کیفیت و استانداردی که مد نظر خودم هست و در شأن شما هست تقدیم حضورتون کنم. اما به دلایلی که جلوتر توضیح میدم خدمتتون، دیگه نمیخوام شما رو منتظر بذارم و مجددا تولید محتوا رو شروع میکنیم. اما دلیل اصلی ضبط این ویدیو تبریکی است که به مناسبت فرارسیدن سال نو میلادی میخوام عرض بکنم خدمت تمام عزیزانی که این رویداد رو به هر دلیلی جشن میگیرن. ما مخاطبان بسیاری داریم که خارج از ایران زندگی میکنن، سالهای متوالی و متمادی بیرون از ایران بودن و خب به واسطه فرهنگی که اونجا برقرار هست این رویداد رو هم مانند عید نوروز جشن میگیرن و خب دلم میخواست که بهشون تبریک بگم از این طریق. و مخاطبان بسیاری داریم که اساساً ایرانی نیستن، یا انگلیسی صحبت میکنن یا به زبان انگلیسی مسلط هستن و به واسطه زیرنویس هایی که تا 5-6 ماه پیش تقدیم حضورتون میکردیم این محتوا رو میدیدن و درکش میکردن و این نوید رو هم عرض میکنم خدمتشون که مجددا این زیرنویس ها به زودی برقرار خواهد شد. سال 2022 اما آبستن حوادث عجیب و غریب و عملا ناگواری هم بود در عرصه بین‌المللی که آبستن تورم افسار گسیخته به واسطه تأثیرات پاندمی کرونا بود. جنگ روسیه و اوکراین و مرگ و بیخانمان شدن هزار نفر انسان بیگناه به خاطر صرفاً جاه طلبی سیاسی و جنگ قدرت که خب بیش از پیش حقارت نوع بشر رو به ما نشون میده. در داخل هم که دیگه خود حدیث مفصل بخوان از این مجمل، حادثه تلخی که برای مهسا امینی عزیز رخ داد و ظلم بیپایان حکمرانانی که برای اثبات این که یک دختر رو در پلیس امنیت اخلاقی به کشتن ندادن 500 جوان رو پرپر کردن، هزار نفر رو بازداشت کردن، در زندان به سر میبرن، تبدیل به زندانی سیاسی شدن. 10 خبرنگار، تولید کننده محتوا در هر عرصه‌ای، در هر قد و قواره‌ای متاسفانه درگیر این ظلم بیپایان شدن. اما مابین تمام این اتفاقهای ناگوار در سال 2022 یک حادثه شیرین هم رخ داد و اون هم بیداری نسل جوونه که به واسطه همین شبکه‌های اجتماعی که الان با هم در تماس هستیم رخ داد. نسلی که به واسطه شبکه‌های اجتماعی و ظهور و بروزشون زندگی عموم جهانیان رو پیش چشم خودش می‌بینه و دیگه زیر بار ستم و زندگی ذیل ستم مستمر نمیره. زیر بار فرمانپذیری از بیخردان نمیره و آزادی رو فدای امنیت نمیکنه. شاید وضعیت ما ایرانی‌ها بهترین سمبل برای این جمله معروف باشه که کسی اگر آزادی رو فدای امنیت بکنه به زودی هر دوش رو از دست میده. در انتها با توجه به همه اتفاقاتی که عرض کردم خدمتون و با توجه مخصوصاً به نظرسنجی که در کامیونیتی یوتیوب گذاشتم و شما عزیزان بهش پاسخ دادید و ترجیحتون این بود که محتوا رو شروع بکنیم، محتوا رو مجددا شروع میکنیم و از هفته آینده طبق روال گذشته در خدمتون خواهم بود که در این وقفه 2 ماهه‌ای که تا حاضر شدن استودیوی جدید در پیش داریم خیلی منتظرتون نذارم. معتقدم در زمان اکنون ما به هیچ چیز بیش از خردورزی نیاز نداریم و خب واکاوی اشعار این بزرگان ادب پارسی هم ما رو بیشتر با تکرار مکرر تاریخمون آشنا میکنه و هم خردمون رو تجهیز میکنه. بنابراین امیدوارم که پوزش من رو به واسطه عدم حضور 2-3 ماه هم بپذیرید. از هفته بعد مجددا در خدمتون خواهم بود. به سلامت.